طلوع محمد. زمین و آسمان مکه آن شب نورباران بود و موج عطر گل در پرنیان باد می پیچید. امید زندگی در جان موجودات می جوشید. هوا آغشته با عطر شفابخش بهاران بود. شب مرموز و رویایی و شهر مکه مهد پاک جانان دختر مهتاب می خندید. شبانگه ساحت ام القری در خواب می خندید. ز باغ آسمان نیلگون صاف و مهتابی دمادم بر ستاره می شکفت و آسمان پولک نشان می شد. صدای حمد و تهلیل شب‌آویزان خوش آهنگ و سوی کهکشان می شد. دل سیاره ها در آسمان حال تپیدن داشت و دست باغبان آفرینش در چنان حالت سر گل آفریدن داشت. شگفتی خانه ام القری در انتظار رویدادی بود. شب جهل و ستمکاری و امید طلوع بامدادی بود. سراسر دستگاه آفرینش اضطرابی داشت و نبض کائنات از انتظار دم به دم می‌زد. همه سیاره ها در گوش هم آهسته می‌گفتند که امشب نیمه شب خورشید می‌تابد. ز شرق آفرینش اختر امید می‌تابد. در آن حال آمنه در عالم سرگشتگی می‌دید و بام خانه اش بس آبشار نور می‌بارد و هر دم یک ستاره در سرایش می‌چکد رنگین و نورانی. و از این قدرت نمایی ها نصیب او شگفتی بود و حیرانی. در آن دم مرغکی را دید با پرهای یاقوتی و منقار زمردفام که سویش پر کشید از بام و در صحن سرا پر زد و پرهای پرندین را به پهلوی زن درد آشنا سایید. و ناگه درد او آرام شد، آرام. و کوته لحظه گرداند سر را آمنه با حاله امید. تنش نیرو گرفت و در دلش نور خدا تابید. چو دید آن حاصل کون و مکان و لطف سرمد را، دو چشمش برق زد تا دید رخشان چهر احمد را. شنید از هر کران عطر دلاویز محمد را. سپس بشنید این گفتار وحی‌آمیز: الا ای آمنه، ای مادر پیغمبر خاتم، سرایت خانه توحید ما باد و مشیت باد.
سعادت همراه جان تو و جان محمد باد. بدو بخشیده ایم ای آمنه، ای مادر تقوا. صدای دلکش داود و حب دانیال و عصمت یحیی و فرزند تو بخشیده ایم کردار خلیل و قول اسماعیل و حسن چهره یوسف. شکیب موسی عمران و زهد و عفت عیسی. بدو دادیم خلق آدم و نیروی نوح و طاعت یونس. وقار و صولت الیاس و صبر بی حد ایوب. بود فرزند تو یکتا، بود دلبند تو محبوب. سراسر پاک سراپا خوب. دو گوش آمنه بر وحی ذات پاک سرمد بود. دو چشم آمنه در چشم رخشان محمد بود. که ناگه دید روی دختران آسمانی را. و دست این یکی ابریق سیمین در کف آن دیگر تشت زمرد بود. دگر حور پرند چون گل مهتاب در کف داشت. محمد را چون مروارید غلطان شست و شو دادند. و نام پاک یزدان بوسه ها بر روی او دادند. سپس از آستین کردند بیرون دست قدرت را. زدند از سوی درگاه خداوندی میان شانه های حضرتش مهر نبوت را. سپس در پرنیان نقرگون آرام پیچیدند و از آنجا آسمان دختران بر عرش کشیدند. همان شب قصه پردازان خبر دادند که آمد تکسوار در مداین سوی نوشیروان و گفت ای پادشه، آتشکده آذرگشسب ما که صدها سال روشن بود همه امشب ناگهان خاموش شد. خاموش. و یثرب یک یهودی بر فراز قلعه فریاد را سر داد که امشب اختر تابنده پیدا شد. و این نجم درخشان اختر فرزند عبدالله نوین پیغمبر پاک خداوند است و انسان کرامند است. یکی مرد عرب اما بیابانگرد و صحرایی قدم بگذاشت در القری و این شعر را برخواند که ای یاران، مگر دیشب به خواب مرگ پیوستید؟ چه کس دید از شما آن روشنان آسمانی را؟ که دید از مکیان آن ماهتاب پرنیانی را؟ زمین و آسمان مکه دیشب نورباران بود. هوا آغشته با عطر شفابخش بهاران بود. بیابان بود و تنهایی و من دیدم که از هر سو
ستاره در زمین ما فرود آمد و چشم خویش دیدم ماه را از جای خود کندند. ز هر سو در بیابان عطر مشک و بوی عود آمد. بیابان بود و من، اما چه مهتاب دلارای. بیابان بود و من، اما چه اخترهای زیبای. بیابان رازها دارد، ولی در شهر آن اسرار پیدا نیست. بیابان نقشها دارد که در شهر آشکارا نیست. کجا بودید ای یاران که دیشب آسمانی ها زمین مکه را کردند گلباران؟ ولی گل نه، ستاره بود جای گل. زمین و آسمان مکه دیشب نورباران بود. هوا آغشته با عطر شفابخش بهاران بود. و شعر آن عرب مردم همه حال عجب دیدند. و آهنگ عرب این شعر را خواندند و رقصیدند که ای یاران، مگر دیشب به خواب مرگ پیوستید؟ شکستید از شما آن روشنان آسمانی را؟ که دید از مکیان آن ماهتاب پرنیانی را؟ روانت شادمان بادا، کجایی ای عرب ای ساربان پیر صحرایی؟ کجایی ای بیابانگرد روشن رای بطحایی؟ که اینک بر فراز چرخ یابی نام احمد را و در هر موج بینی اوج گلبانگ محمد را. محمد زنده و جاوید خواهد ماند. محمد تا ابد تابنده چون خورشید خواهد ماند. جهان نیک می داند که نام همچون نام پاک پیغمبر مؤید نیست. و مرد زیر این سبز آسمان همتای احمد نیست. زمین ویرانه باد و سرنگون باد آسمان پیر، اگر بینیم روز در جهان نام محمد نیست.